اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در من روایات است از من فتنه آخر زمان و فتنه های آخر زمان بسیار خطرناکه که انسان همیشه از پروردگار عالم امان بخواهد. واقعا ما در فتنه های آخر زمان یعنی در فتنه آخر زمان ما قرار داریم. مطابق روایات و مطابق اهل بیت علیهم السلام چیزهایی که فرمودن آدم متوجه میشه، یعنی فی الجمله متوجه میشه که ما در آخر زمان قرار گرفتیم. یکی از نشانی هایی که در آخر زمان واقع میشه او موت های ناگهانی است، یعنی ناگهانی اموات زیاد میشه، اون میگه مرگ مفاجات. جوان ها رو میگن که دنیا مورا بسیار زیاد اموات که است زیاد میشه. علت های ازی چی است؟ فاکتورزی که انسان در مرگ مفاجات گرفتار میشه یا زود که است ممره من روایات اسباب شر چی بیان کرده. قبل از اینکه من روایات ما بیان کنم از روایات رازانی من ایه که واقعا امروز دکترها و امروز طب سنتی اونها میگه که ما در مرحله اول باید نان خوره، غذاهای خوره بسیار زیاد طرفش توجه بدیم که امروز در نظر از ما که از بازار ما نان مخوریم یا او روغن هایی که ما یوز مونیم استفاده مونیم یا او طریقه کار از ما برای نان خوردو اونها واقعا در نظر بعض از دکترها یکی زار داره ما مخوریم. چربی، کلسترول و لبی سرک است سمبوسه خوردو یا نانای ریډیر که است انسان مخوره، صفایی که است اونجینی است، هپاتیتس بی انسان گرفتار میشه، حتی میگن که جوانها جگرش خراب شد، حتی معدهش خراب شد. لذا در مرحله اول مو اسباب دنیوی شر انسان توجه بده که بسیاری از افراد اگر هارت اتاک میشه از خاطر امزی چربی و کلسترول و ورزش نکدو د ورزش نمونه و متحرک نیه د خانی خوشیشته و گنټه پیش فیسبوک یا گیری تی وی میشنه یا لبی تړه میشنه. لذا چهل قدمی نمونه، واکینگ نمونه یا دیگه از ورزشا نمونن ازی ناجوریا که زیاد میشه. عالمای در مرحله دوم روایات که اگر انسان توخ کنه مگه یکی از نشانی های فتنه آخر زمان امی مرگ مفاجات است و از خاطر ازی که در آخر زمان مردم و خصوصا جوانها احترام والدین خو نمونه، احترام پدر مادر خو نمونه و امی که احترام مادر خو نکد، احترام والد بابی خور که نکد، خود ازی گستاخی و به احترامی نسبت والدین خو جوانها مونه این عمر انسان را کوتاه مونه. یک دو قطع رحم، یعنی احوالگیری که است نمونه از رشته دارا از دیگه خو، بیرار از بیرار دور است، خوار دور است، خوار از بیرار دور است. بعضی بیرارا که دمنی استرالیا انسان میگن سالها سال واقعا حتی در روز عید حتی فون نمونه، یک میسیجینگ که از طریق واتساپ نمونن، یه اطلاع ندارم ما خال ارسی کدوم ما خود فیملی خوشحال هستم چی ما در چنگلی مشکلاتی خوار خو که ما باشون یا خانواده خو. لذا انسان میگرنه که قطع رحم بسیار زیاد شده و جوانها میگن از زنهای خو اطلاع نمیگیره. سالها سال بیچارگو زنهایش در کویته است، بس همو یک پیسر که رای کد چیگه بی نوکری خوار نوکری زن ایکیم است و نوکری یعنی نوکری خصوص مادر مست کار کدری امام در استرالیا یا یورپ شتو مزی خطاو کدریم. دمنی دعای ابو حمزه سمالی از امیر المؤمنین علیه السلام یک روایت است که اعوذ بالله من الذنوب التي تعجل الفنا، خدای ماستو از او گناه پناه میبرم که فنا را یعنی مردور نزدیک مونه و او یک شیء می کسته چی است؟ سوال کرد از امام علیه السلام کدام گناه را؟ گفت نعم و تلک قطیعه الرحم، یعنی صله رحم، یعنی او از بین موره قطع رحم میشه. اولگیری از دیگه نمونن، مردم در خانه دیگه خو نمورن. ای آگاه باشین که اموات زیاد مونه و مرگای ناگهانی را زیاد مونه، اکسیدنت ممکنه در مختلف جاها کسته شونه. ای دو سه دمونی روایت هم ده که دروغ کسته قسم بخوره. بسیاری از افرادها انسان میگن ده دروغ قسم مخوره. دمونی عدالت دروغ کسته مور مگن قسم مخورن، دمونی کارهای روزمره خو دروغ مگن و دمونی مسئله میراث که دیگه خانه را برش قبضه کنه اونجا اینا امکان داره دروغ بگه. این سه چارون که عمر انسان را کوتاه مونه و زنا است. دمونی یک سوسایتی اگر زنا زیاد شد، زناکارا زیاد چون باشه که مگه عمرهای از نا کوتاه هست و اینا زود از دنیا مورن. البته امکان داره که در بعضی موارد بعضیا عمر چی باوجود از گناه ها زنده بم عمر چی کوتاه هم نشنه، لیکن اونها را پروردگار علم برای عبرت و برای یک مصلحت دیگه زنده میله که اونا زیاتر گناه کنه و از دنیا دیگه توبه هم نکنه و دمزی گناه ها غرق شونه. پروردگار علم مور توفیق بده که ما شما خود از مرگ مفاجات و اسبابش که بیان کردم ما خود را بچاو کنیم و همیتر دیگار همیتر گفته بوریم تا دیگه هم از مرگ مفاجات بچاوش نه و کلا دعا کنی که
از فتنه های آخر زمان خداوند متعال ما رو محفوظ بیله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.